این همه ابزارهایی که من تو خونه دارم و آیا باهاش میشه این پوسیدگی‌ها رو توی خونه ترمیم کرد و این ماشین رو توی خونه صافکاری نقاشی کنیم؟ حتما تا آخر این ویدیو همراه هم باش و لایکش کن. یه عالمه چیزای جالب می‌خوام یاد بگیریم. بچه‌ها اولین کاری که باید بکنیم اینه که اینا رو بکنیم. بکن. این پوسته‌هایی که از بتن قبلی بوده اینجا جوشکاری شده احتمالاً. ماشین کلاً ضربه داشته. چقدر از اینا هست؟ نگاه کن، یه عالمه اینجا پوسیدگی هست. همه اینا رو بتونه می‌کنیم. اینا خب کلاً کنده است، من نمی‌خوام چیکارش کنم. اینورم یه عالمه هست، ولی خب اکثرش اونوره. نگاه کن، اینجا یه عالمه هست. اکثر کار اونوره. در این پوسیدگی‌ها نیاز به این فرچه داریم که من خریدمش. این فرچه سیمیه، دقیقا برای اینه که اینا رو تمیز کنه. یه دونه سنباده هم خریدم که اینا مخصوص مینی فرزم و مینی فریز بسته میشه. اینا چیز کردنش خیلی سخته بخواد بتونه بگیری، ولی خب دیگه یاد میگیریم ما هم دیگه. این چسبایی بود که تو پست قبلی باهاش دیریف کردیم. اگه پستشو ندیدیم بالا میاد بزن روش ببینش. یه سیستم آبرسان درست کرده بودم، چرخا رو خیس می‌کرد، آره دیریف کردن. خداییش چه ایده‌هایی به سرم می‌زنه. ما ایده‌هام خوبه، منتها مغازه‌م وجاییه. ببین کل جون ماشین بتون است. اینجا رو دیگه مثلا هیچی نمیشه پاکش کرد، مثلا با این کاردکه نمیشه پاکش کرد. اینجا رو فقط باید از اون فرز استفاده کنی. این فرز رو نکن، این فرز رو میزنیم سر اینجا. اوه این خودش پیچ داره، چه جالب. و اینو بزنیم اینجا. خب بریم. فکر میکردم این فرچه خوب باشه، ولی میگه نه تا این حد خوب، تا این حد خوب. نمیدونم چرا اینا کنده نمیشن، ولی بتون است، کل جون ماشین بتون است. یکم دیگه بگیریم اینجا رو که اصلا میخوام کلا پرش کنم، کاری ندارم بهش. اینجا هم اوکیه، تقریبا اوکی شد، ولی هنوز زبری رو داره. میدونی همش نتونستم کامل بلند کنم، خیلی حس میکنم این چیزا جواب نمیده. یه تست دیگه بزنم. ولی انصافا چه چیزی ساختیم؟ نگاه کن قشنگ همه آهنش اومد بیرون. اصولا باید صافکاری بشه بعد بتونه بشه، ولی بیا یه تست بزنیم ببینیم میتونیم بتونه کاری کنیم یا نه. برام بتونه بیارم. این بتونه یه که من برای این ماشین خریدم، از این بتونه های سنگی نیم کیلویه و یه دونه لیسه خریدم، کاردک هم گم کردم. بریم ببینیم چی میشه. خب بچه‌ها بتونه‌ای که شما می‌خرید یارش غلط نیستیم باز. یه دونه از این پماده هم داره که معمولا اینا صورتی رنگن. خب اینو بهتون میگم اینا چجوری باید بزنید. من خیلی بتونه کاری کار کردن بکنم. آب داره رفت تو، دیدی کشیدش تو. حالا بتونه این که دارید باز کنید فاسد شده. این چرا شکرک زده؟ قندیل بسته. حتی یکم از این برمیده. البته این حس میکنم فاسد شده و کاردک هم من گم کردم، فکر کردم خونه کاردک دارم، ندارم. یه خورده از این برمیداری میمالی روی اینجا. چه بویی میده. یاد دوران اون زمانی که داشتم اون ماشین دست‌زده رو میساختم. به اندازه یه نخود یا یه عدس از این قرمزه میزنی بهش که این حالت فعال کننده شو داره. از بعد این شکلی همش بزنی تا خوب به خوردش بره. وقتی که این صورتی رو میزنی شروع میکنه به صفر شدن و شما چند ثانیه که نه، کلا یه دقیقه فرصت داری ازش استفاده کنید و همینش داره صفر. حس میکنم فاسده، کلا فاسده. صفر شد. حالا اینجا این شکلی باید، حالا ببینم به جهت دستمون کدومه. این شکلی رو بمالی. لایه اول ممکنه زیاد جالب نباشه، ولی خب توی لایه بعدی درستش من دو لایه بزنم اینجوری که خوش میاد. فقط مالیدمش اینجا. حالا اینجوری که معلومه این 3 4 کیلو بتونه میخواد. اونم ترکیبش نکردیم چون لیسه نداشتم. این از پارت اول. من همه چی یادم رفته. فراموش کردم. حس میکنم هیچ چی بلد نیستم. حس کنم دارم خرابکاری میکنم اصولا. ولی خب داریم یاد میگیریم دیگه. یه پارت دیگه برداریم. هر جوری حساب میکنم این چیز فاسد. اندازه یه نخود. اصولا باید شلتر نباشه بتونه. بتونه خیلی همینش سفته. بعدی بزنیم اینجا. قشنگ شده موش آزمایشگاهی این ماشین.
اینا همینجوری بمال بماله داریم میمالیم روش. حالا بهتون میگم یه چیز معرکه الان توش در میارم. حالا فعلا اول کار رو نگاه کن دیگه، فعلا نه دست به این بزنیم، یه دست سنباده باید بخوره، بعدش که سنباده خورد صاف شد دست دومو بهش میزنیم، در آخرام بتونه فوری باید بخوره روش و در آخرش هم رنگش. خیلی اینجا روش کشیدی میبینی یه خورده زب شده، این باید بزنیم خوش بشه. اوکی اوکی اینجا رو یکم بزنیم، حالا باید اینجا رو پر کنیم. کلا بتونه خالی شد، پارت بعدی رو انقدر باید بلند کنیم بذاریم روی اینجا، دوباره همون چیزایی که من توضیح دادم رو تکرار کنیم. اونتا یه عالمه کثیف‌کاری شد، البته مهم نیست برام، اومدیم اینجا یه عالمه ویدیو بگیریم، یه عالمه تمرین کنیم. اگه این چیزا رو نزنید، این صورتی رو نزنید، این خوش نمیشه، همینجوری نرم میمونه، مثل سنگ نمیشه. بهش میگم بتونه سنگی. اگه خواستید بگیرید از کسایی که رنگ ماشینی دارن بگیرید، ولی خب کار تخصصیه، کار هر کسی نیست. من دارم تمرین میکنم، ماشین شده ماشین تمرینی اون دیگه. بارت بعدی که میخوام بزنم اینجاست. اینجوری میذاری میکشی روش به مال بفرد، انگار خمیر نونواییه، ولی انصافا این فاسده. آره خودت توجیه کن، چقدر سخته واجی سر ماشین. واا اینو جدید یاد گرفتم، میبخونم اینجوری باید بیاریش پایین صاف شد. و یه نکته دیگه، نباید دو سه بار روش بکشید. من یه بار کشیدی دو سه بار روش بکشید زبزبری میشه، مثلا این میشه دقیقا، وقتی داره خوش میشه اینجوری زبزبری میشه. ولی انصافا خوب کار کردیم، اونم خوب قشنگ. حالا میریم جلوتر سنباده کاریش هم بهتون میگم چجوری باید سنباده کاری انجام بدید. بذارمش تو آفتاب یکم شل بشه، ولی این فاسده. برای بار 500 ام دارم میگم این فاسده، وقتی میخوای کار خودت رو توجیه کنی یکم هم اینجا به مال به مال کنیم. انصافا برای کسی که کارش این نیست خوبه دیگه، دست شلوارمو نابود کردم، نمیدونم کجا بمالم، از بس که پوسیدگی سوراخ داره. بچا تا اون یکی خوش میشه، خب یه خورده دیگه از این بدنشو صاف بکنیم، یه و همشو بتونه کنیم، واسه سنباده بکشیم. اگرچه که این گلگیره اصلا مهم نیست، چون داغون و پوکیده است. ما اشتباه کردیم، اومدیم یه شوخی کنیم تو قسمت دو بود فکر کنم آردی که اومدیم باش ریف کردیم، کلاً زد کندیمش نابود شد. بچه ها این قسمت خیلی زیرش داغونه، ولی خب دیگه گلگیر مگیلاش اوکیه، تقریبا اونورش هم هیچ ضربه مروی نداره، اوکیه. چقدر خوبه، زیاد ازش چیز نشد، زیاد ازش سابیده نشد. آه ولی چقدر خوب شد این در، ولی هنوز نگاه کن این زیرو، نگاه کن هنوز هم اینجا اصلا زنگ زده خورده. آه این زیر ببین چه خبره، بلش کن بزنی همینجا بمونه. ببین اینجا دیگه احساس میکنم نیاز به بتونه نداره، چون واقعا صاف صاف شد، فقط زنگ زدگی و پوسیدگی داشت که الان تا حد زیادیش برطرف شد، ولی خب اینجا رو هنوز داریم دوندونه، اونم مهم نیست. خب بچه‌ها این تقریبا خوش شده، خب حالا باید سنباده کاریش بکنیم. سنباده اولی که من میخوام بزنم 21 صرف 21 چیه؟ نمیدونم چه کدیه نوشته. از این وسط اینجوری میندازید، یه خط میندازید و بعد این شکلی پارش میکنی. این وسیله‌ای که میخوای بخری به اسمش بهش میگن سنباده گیر، سنباده رو میگیره، شاید باورت نشه. اینو اینجوری میندازی اینجا، باعث میشه چون سطح تخته، باعث میشه اونجایی که داری سنباده میزنی تخت صاف بشه و خیلی مهمه برعکس واسه این قسمتش هم میندازیم اینجا. بچه‌ها این الان چیزی شد که ما داریم تقریبا زیر کار، چون تخته میگم اینجا رو صاف میکنه، نیاز به تشت آب داری و باید این کارو با آب انجام بدید. خب یعنی خیس باید باشه کارت، آب کمک میکنه که کج و کوله بودنشو ببینید و حس کنید که مثلا این کار الان صاف شده یا نشده. البته خب این لایر زیریه، یه دونه روش باید بزنیم، ولی خب اونا رو هم میگیریم.
که بقیه کارم باش سنباده میزنید باعث میشه بقیه کار نسبت به این سطح که سنباده زدیم هم صاف و میزون بشه مثل اینجا. حالا میریم برای قسمت اصلی که ترکوندیم. بچه ها سنباده زبره رو تا جایی میزنید که نگاه کن از بغل که نگاه میکنید دیگه انعکاس نوری نداره و کاملا دست که میکشید صافه. اینجا باید سنباده نرم بزنید و در آخر هم که پسیم فوری میخوره که دیگه میره برای مرحله رنگ. خب بچه ها کامل تمیزش میکنید و میشوریدش که بریم برای مرحله دوم که این موکایی که میبینید سوراخایی که افتاده بود تا این مرحله بعد اینا رو میخوایم پر کنیم، یه دور دیگه روی همه اینا میکشیم تا میزون میزون بشه. بچه ها این چیزی شد که ما بهش رسیدیم، نگاه کن چقدر کیفیت خوب شده و حالا این پایینه نگاه کن چقدر میزونه، ولی خب هنوز راه داره که بهتر بشه. برای یه دور دیگه دوباره بتونه میزنه بهش گذاشت نمیشه تو افتم نرف شده یکم، ولی برای بار 500 میگم فاصله هر چقدر بیشتر از این بزنید این زودتر شروع میکنه خوش شدن، حواستون باشه هرچی کمتر بزنید فرصت بیشتری بهتون میده برای اینکه روی بدنه کار کنید. فشار بدید بعد ورش دارید، دوباره اینجوری میمالیدش بعد با فشار ورش میدارید و پر میشه جایی که خالیه این پر میشه. خوردن اینجاش بوست داره، اینجا رو بلد نیستم فشارش بدید که به خوردش بره. طبق الگوی بدنه ناموسن خیلی سخته، حقیقتا بیاین سخت نگیرید. من بار اول اینجایی که دارین درست میکنیم و تر زدین تو بدن ماشین واقعا. یه دونه دیگه من درست کنم، ولی این بار میخوام این محلول صورتیه رو خشکنشو خیلی کمتر بزنم که اینقدر زود خوش نشه. مثلا اینقدر اینجوری باید بمالید که به خورد این درزا و ترکا بره، بعدش که مالیدی ورش میدارید. دیگه کجا داری؟ یه به این گندگی کجا بزنیم؟ یه جا بزنیم پرش کنه بره. یه جایی بود خیلی سوراخ بود. خب یه چیز دیگه بهتون بگم، در اینا رو که حتما ببندید، مثلا این یکیشو ببندید و این بتونایی که زدیم خوش میشه. به نظر ما باید این طرفو که نمیشه چیز کرد، این طرفو نمیشه بتونه زد، فقط پوسیدگی این پوسیدگی رو همه صاف صاف کنیم خیلی بهتر از قبل و همین رو اینجا رو و اینکه حالا اگه جایش بخواد یه بتونه بزنید. بمالید و پاکش کنید. چیزیه که من جدیدا یاد گرفتم، میمالید پاکش میکنید. آه خدا اینجا رو کجاشو باید بزنیم از زیاده. یه چیز دیگه تست کنیم، بدون چیز بزنیم، بدون اون خشکنش بزنیم، چون اصلا خودش همینجوری خوش میشه خرابه. هم بمالم ها، بمال بماله. یکی بهم بگه چرا این اینجوری میشه، خالی بمالیم دیگه. این بتونه کاریه داره، گچکاریه. آجرا رو بیا ماشین به اینجا رسید. خب بچه‌ها من رسیدم این برای ماشین. دیگه براتون فیلم نداشتم، ولی خب در کل درگیر اینا بودم. خیلی بهتر و صاف شد. حالا بریم زیر سنباده بزنم. شت این وریه که خوشگون نزدید نگاه کن. اصلا خوش نشده. ولی خب واقعا به درد نمیخورد بچه‌ها. خب بچه‌ها رسیدیم به بخش رنگ‌کاری و قراره با اسپری مشکی من ماشین رو رنگ کنم. البته زیاد این قضیه رو جدی نگیرین چون برنامه دارم برای رنگش. فعلا فقط دارم میپاشم که سفید نباشه. اگر عمری بود حتما اون برنامه هم برای رنگش اجرا می‌کردم، ولی خب منتظر من نمونید. هیچ چیز زندگی مشخص نیست. خودم هم هیچ برنامه ای نداره. کامل تمیزش کنیم، یه رنگی براتون بپاشم صفا کنید. باجه یه مقدار من چسب به شیشه‌اش دادم. واو چیه دیدی تا حالا ماشین با اسپری رنگ کنه صفا باشه؟ چند هم دنبال کن، فقط این کارا دست من برمیاد. چقدر مشکی شد، کور خوندی. فکر کردی الان پیسوله میارم و رنگ ماشین در میارم رنگش میکنم؟ تموم شد دوران اون کارا. حالا وایسا قسمت های بعدیش میاد قشنگ میفهمی من چرا این کارو کردم. کل گلگیر عوض شد. ولی نگاه کن چه چیزی درست کردی. خورد خط و خش داره ولی خب عیب نداره. بیا رو این گلگیر
چجوریش طرح بندازیم؟ مثلا اینجوری اگه باشه چجوری میشه؟ چرا هم رنگ خودش میشه در آخر؟ اینم اینجوری شده. از کنار که نگاه کنید یکم مشخصه. ولی چون که رنگش مات زیاد مشخص نیست. خب بچا ویدیو به اینجا رسید، تقریبا اوکیه و درستش کردیم. تقریبا یه چیزی درست کردیم. حالا چون رنگ زیر کار نداشته، میگم دو رنگ شده. ولی خب اوکی دیگه، صاف که شده. حالا رنگشو کاری نداره. مثلا ببینید که توی خونه هم میشه از این کارا کرد و اینکه با هم دیگه باشیم و بتن کاری و سنبال کاری رو ببینید و اینکه برنامه دارم برای رنگش. می‌خواستم یه تست بزنم یه جایی که خیلی نابود بود و صاف و صوف کنم برای اون برنامه‌ام که خیلی آینده قرار اتفاق بیفته. یه سری کارهای دیگه می‌کنم، یه سری لوازم قرار روش بسته بشه، بعد اون رنگ می‌خوره. ممنون که تا اینجا اومدید، حتما لایکش کنید. اگه چنل من نداری سابسکرایب کن، چند تا کلمه انگلیسی برام بنویس، حمایت کنید تا بتونم قسمت‌های بعدی بذارم. کلا این ماشین رو گرفتم برای ویدیو گرفتن و برای اینکه یه محتوای متفاوت توی چنل‌ها بسازم، توی یوتیوب بسازم و اینجور صحبت. امیدوارم خوشتون اومده باشه.